Hi everybody, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS با Rustin channel. درود به همه عزیزان، امیدوارم حالتون عالی باشه. راستین هستم و خوش اومدید به کانال آیلتس با راستین. امروز میخوایم جلسه 15 از تدریس کتاب Mindset for IELTS 2 رو با هم دیگه همراه بشیم. Okay, unit 4 section ما هم که خب section writing. In this unit you will learn how to 1. Study and compare two maps. قراره که توی اون سوالاتی که از دو تا مپ تشکیل شده کار بکنیم. 2. Read your writing to check for spelling and grammatical errors. این که بیایم یه دور ریویو بکنیم اون نوشته خودمون رو، رایتینگ خودمون رو، گراماتیکال پوینتاش رو چک کنیم، اسپلینگش رو چک کنیم و حتی بشماریم که مثلا چند تا لغت نوشتیم. Improve the cohesion of your writing by organize your ideas in a logical way. بیایم انسجام نوشتار خودمون رو چک کنیم، ببینیم که این نحوه نوشتنمون، پاراگراف بندیمون با هم دیگه منسجم هست، مرتبط هست یا نه. و make your writing easier to understand by using cohesive devices. و سعی کنیم نوشتار خودمون جوری باشه که قابل فهمتر باشه با استفاده از cohesive devices ها. Leading 1. In writing part 1, you may be asked to write about one or more maps. میگه حالا بچه ها ممکنه، نه اینکه همیشه اینجوری ها، امکان داره توی رایتینگ تاسک 1 به ما 2 تا نقشه بدن و کار ما این باشه که هر چنجزی که میبینیم توی این 2 تا مپ ها دیسکرایب کنیم، توضیح بدیم که آقا این نقشه حالا مربوط به شهر، کارخونه است، کشور، اصلا مهم نیست، چه تغییراتی روش اعمال شده، چه ایمپروومنتی حالا داشته، چه آلتریشنی داشته. Tip 1. Some of this vocabulary may already be labeled on the map in the exam. خب اینجا توی تاسک 1 2 تا نقشه داریم، یه سری لغات به ما داده توی این باکس و حالا کار ما اینه که بیایم این لغات رو جاگذاری کنیم تو اون جایی که شماره زده و تیپ ما داره اینو میگه که امکان داره یه سری از این لغات خودش توی مپ لیبل شده باشه، یعنی نوشته شده باشه. The box contains useful vocabulary for this type of task. Complete the labels on the map now and 20 years ago with the correct form from the box. 2 تا نقشه هست که یه نقشه واسه زمان الان و یه نقشه برمیگرده به 20 سال پیش و قرار ما این لغات رو فقط جایگزین کنیم. خب من لغات رو یکی میخونم. Number 1 stadium, 2 windmill, 3 skyscraper, 4 residential area, 5 motorway, 6 east, 7 north, 8 fields, 9 hills, 10 bridge, 11 river, 12 farm, 13 pound, 14 church, 15 west and 16 south. خب اینا یه سری لغاتی هستند که ما بچه ها تو این تایپ سوالات و این تایپ از نقشه ها امکان داره که خیلی بهش بر بخوریم. به عنوان مثال جهات جغرافیایی که اصلا مسلما همیشه هست دیگه تو این جور نقشه ها، south و west and north and east. خب این که از این یه سری چیزهای دیگه که لندمارک اصلا مشخصه، مثل اسکای اسکرپر ها، چرچ، پاند، بریج، اینا هم همیشه مورد استفاده قرار میگیره. پس خیلی مهمه که ما معنی این لغات رو بدونیم و درک درستی ازشون داشته باشیم. بریم صفحه بعد. 2. Practicing reading maps. Okay, practicing reading maps. Study both maps of the island now and 20 years ago and discuss these 2 questions with a partner. Tip 2. For this task, it is important to use preposition of place appropriately. خب بچه برای این تایپ از سوال ها میگه خیلی مهمه که ما اون حروف اضافه مکانی رو به درستی استفاده بکنیم. سوال اول گفته which features have changed. چه مشخصه هایی توی این نقشه ها از 20 سال پیش تا الان چنج شده؟ نوشته more houses have been built. خب یعنی تفاوتش نسبت به اون 20 سال پیش چی بوده؟ خونه های بیشتری میگه ساخته شدن، درسته؟ این چی شده؟ تفاوتش بوده نسبت به 20 سال پیش. کلا تو این تایپ سوالا گفتم کار ما همینه که ما بیایم
اون چیزهایی که تغییر کرده رو ببینیم و جواب بدیم. 2. Which feature have remained the same؟ خب خودتون نگاه کنید ببینید کدوم یکی از فیچرهایی که در 20 سال پیش موجود بوده همچنان هست. remain the same یعنی چی؟ یعنی دست نخورده مونده، همچنان باقی هستش. اینم از سوالتون. 3. Think of your own town. What changes have taken place over the last 10 years? Write sentences using some of the verbs in the box. بچه حالا شهر خودتون در نظر بگیرید. یه سری لغات بهتون داده تو این باکس که این لغات هم خیلی بهتون کمک میکنه در رایتینگ اصلی امتحان آیلتستون. حتما سعی کنید این دست از لغات رو یاد بگیرید، باش حتما سنتنس بنویسید که توی کار، توی ریل لایف بتونید یاد بگیرید که چجوری باش میشه کار کردن، این که فقط حفظش کنید. مثل modernize, replace, expanded, increase, knock down, build, renovated and developed. واسهتون خودش یه مثال زده. Over the last 10 years, more shops and residential areas have been built in my area. خب میگه تو 10 سال گذشته تو ایریای ما، یعنی مثلا تو محله خودمون، شهر خودمون، residential area های بیشتری ساخته شده. خب اون مناطق مسکونی بیشتری. تا شما میتونی مثلا به پارک اشاره کنی، به هایپرمارکت های جدید اشاره کنی، امکان داره یه سینمایی اضافه شده باشه، یا نه یه سینمایی اصلا از بین رفته، یه ساختمونی ریخته یا رنوویتش کردن. خب همه اینا میتونه یک سنتنس باشه. سعی کنید از هر کدوم از این ورد هایی که بهتون داده، از این 8 تا، اگر میتونید استفاده کنید در مورد چندتون استفاده کنید، اگر هم نشد اشکال نداره. حالا به دروغ هم هست چون ما قرار نیستش که یه راستی آزمایی کنیم، قراره که یاد بگیریم با هر کدوم از این لغات چجوری سنتنس بسازیم. پس سعی کنید با هر کدومشون یک سنتنس حداقل برای تمرین بنویسید. Grammatical accuracy. خب read this sample answer and correct the errors that you find. There are 5 spelling mistakes and 5 wrongly used tenses. تو این سمپل تستی که ما داریم، سمپل انسری که ما داریم، 5 تا اسپلینگ ارور هستش و 5 تا تنس اشتباهی که استفاده شده، wrongly used tenses. قراره که اینا رو پیدا کنیم و اروراشون رو تصحیح کنیم. You need to focus on grammatical accuracy in the writing tests. و از میریم سراغ اول 5 spelling mistakes ها. همونجور که میبینید در خط اول آیلند هست که آیرلند نوشته. دومی dramatically که dramatically اندازه املایی الان اینجا مشکل داره، غلط دومش اینی dramaticallyه. سومی through که بازم اینجا اشتباه نوشته، این through با GH باید باشه، یعنی THROUGH. And the next one is significantly که significantly نوشته شده. و آخری facilities که اینجا هم اشکال یا ارور املایی داره و همونجور که بهتون گفتم تمام این غلط املایی ها محاسبه میشه توی امتحان آیلتس. بس باید حواسمون به دیکتیشن خیلی باشه. اگه بخوایم بریم سراغ wrongly used tenses ها، اولی looking at the two maps it is evident that this island changed dramatically. نه has changed dramatically، عوض شده دیگه به شدت، یعنی خیلی زیاد عوض شده توی این بازه زمانی 20 ساله. از یعنی present perfect باید باشه، از قدیم این چنج شروع شده و همچنان تا الان اثرش مونده و قابل لمسه. There has been a great deal of development in the south of the island. A motorway has been building through the center. Has been building که نمیشه اینجا، چون که has been building به صورت جران استفاده کرده و continuous، پس اصلا نیازی به همچین چیزی نداره. میشه has been built، ساخته شده دیگه تموم شد. has been در حال ساخت نیست که. has been built through the center. This divides the existing farm from a newly built hotel, skyscraper, and increased residential area. The church and pond, however, still remain the same as they always were.
There are new developments at the north end of the island. Behind the hills, there is a football stadium. Furthermore, in the east of the island, a large hospital has built with space for car parking. این چی میشه؟ has been built. ساخته شده است. Okay? Has been built with space for car parking. To the east of the hills are the windmill and bridge, features of the original island. این منظورش اینه که این remain the same. Overall, the island has been developed. Has been که کاملا غلطه اینجا. Has been developed significantly over the last 20 years. This development has occurred. بازم اینجا present perfect has occurred. Have has verb past participle باید باشه. In both the south and north of the island, providing more facilities for the people. Write the errors and your corrections in the table. خب اینجا میتونید اون correction ها رو انجام بده دیگه. حالا من گفتم بهتون، یا اگه نوشته بودیدم که بعد پاس کردید با من رفتید جلو چه بهتر که دیگه نوشتید. خب next page. 6. Answer these questions. Which tense is mainly used here? خب از چه زمان گرامری داره ازمون سوال میکنه که بیشتر استفاده کنیم؟ مسلما present perfect بوده. And why is this tense used? حالا چرا میگه که از present perfect بیشتر استفاده میکنه؟ خب بچه ها واضحه. ببین وقتی شما میخواید در مورد چیزی صحبت کنید که یک کنکشنی بین past and present داره، یک ارتباطی بین زمان گذشته و حال داره، مسلما بیشترین تنسی که باید استفاده کنید present perfectه و تنها دلیلش هم همین هستش تو این رایتینگه. coherence and cohesion. خب اون انسجام و پیوستگی و همبستگی بین متنیمون رو میخوایم کار کنیم الان. 7. Study these two maps which show how Mumbai has changed. Bullet point. Well, two other aspects you must take into consideration in the exam are coherence and cohesion. خب خیلی مهمه بچه، نمره داره این پیوستگی و انسجام بین متنی، خیلی مهمه. Coherence. Is it easy to understand? Are your ideas organized in a logical way? And cohesion. Are your ideas connected together well? coherence چی داره میگه؟ میگه آیا این نوشتار شما به راحتی قابل فهم هست و یا آیا are your ideas organized in logical way؟ به صورت منطقی شما اومدی این ایده هاتو organize کنی که پشت بند هم بنویسی. و در قسمت کوهژن میگه آیا connected هست؟ اینجوری نباشه که مثلا شما داری در مورد پیشرفت تکنولوژی یه جایی صحبت میکنی، یهو میری در مورد اسپورتش حرف میزنی تو خط بعد یا تو پاراگراف بعد. باید به یه جایی برسه تموم بشه، یعنی پله پله شما باید معرفی بکنی ایده های خودت رو و این ایده هایی که داری معرفی میکنی پشت بند هم باید یک ارتباط منطقی با هم دیگه داشته باشن که این کاملا بچه قابل لمسه. اگر پیوستگی کلامی حتی تو گفتارم همینه اسپیکینگ نداشته باشید، ممتحن یا اون کسی که داره میخونه یا میشنوه کاملا اینو متوجه بشه. دو تا نقشه داریم از ممبای، present day and 1845 past and present. سوالمون چی؟ 8. Read these sentences which compare the two maps. چی ازمون میخواد؟ ما فکر کن که خوندیم تا آخرش. میره از سنتنس میگه at the moment the order of the sentence in exercise 8 is not coherent or logical, making the meaning difficult for the reader to understand. Put the sentences in a logical order by answering these questions. 1. Which sentences would you put in the introduction? خب کدوم لغت سنتنس رو بچه ها به نظرتون میذارید به عنوان اینتروداکشن ما؟ خب سنتنس 9 رو نگاه بکنید الان. سنتنس 9 میگه before 1845 Mumbai was made up of 7 different islands as opposed to the one mainland which exists today. کاملا مشخصه دیگه، داره یه اینتروداکشنی میده از خود همین ممبای. اوکی. میریم برای سوال دوم. Which sentences would you put in the first paragraph describing what has changed?
حالا چه سنتنس هایی رو ما میذاریم تو پاراگراف اول که بیانگر این هستن که چه چیزهایی تغییر کردن. اوکی 6 2 4 8 and 5. اوکی 6 2 4 8 and 5. اگه نگاه هم بکنیم به اینا 6 2 4 8 ببین 6 چی میگه looking at the map of Mumbai today we can see it is now a highly developed area with lots of facility. این شده comparison دوباره past and present. 2 there are railway lines which run through the central area as do many major roads. این هم یه چنج دیگه که میگه ریلوی های زیادی الان داریم. 4 in particular it has many facilities such as hotels, cinemas, churches and hospitals. واقعا هم اینا باید بیاد تو پاراگراف اول دیگه، چون همش داره از اون فسیلیتی هایی که اضافه شده بهش، اون امکاناتی که بهش اضافه شده توضیح میده، صحبت میکنه. 8 and 5 furthermore there are also several transport links which now connect this area together. این هم از اون سنتنس 8 و آخری سنتنس 5 there is also a harbor located to the east of Mazagan. 3. Which sentences would you put in the second paragraph describing what has remained the same? ببینید بچه ها همینجور که داریم این سوالا رو میکنیم به این نکته باید دقت کنید، تیزبین باشید. کاملا اردر نوشتارتون رو هم داره بهتون یاد میده. یعنی چی؟ یعنی بعد از introduction شما بیاید first paragraph یا همون first body paragraphتون رو changes ها رو بنویسید. تو second اومده چیه نوشته؟ remain the same ها رو نوشته، چیزهایی که فیکست موندن و تغییر نکردن. سنتنس 3 مسلمه بعد سنتنس 10. 3 one feature which has remained the same. اصلا شما این قالب رو عزیزان حفظ کنید. It has remained the same which has remained the same همیشه مورد مصرفه تو اینجور رایتینگ ها. من کاملا با حفظ کردن مخالفم ها، ولی خب دیگه همینه، تغییر نمیکنه. حالا بهتره که بگم به کار ببرید در رایتینگ های سمپلی که می نویسید، خود به خود تو ذهنتون دیگه نادیده میشه و اصلا امکان نداره یادتون بره. همین قالب ببین one feature which has remained the same. وقتی شما میخواید به یه نکته اشاره بکنید در این جور از سوالات comparing the two maps، میگه یه مشخصه ای که یه چیزی که یا one things which that has remained the same is مثلا فلان چیز، یا however is the names given to the area of Mumbai. اسم تغییر نکرده. بعد از اون کدوم سنتنس داری؟ سنتنس 10. تو سنتنس 10 ما چی رو داریم؟ تو سنتنس 10 داره میگه for example the south part of the city is called Kolaba after the original island, while the north part is called Worli and Parel and the east part Mazagan. خب این هم همون اسمهای شمال و شرق و غرب و اینای خود آیلند بوده که remain the same مونده. And the last questions, which sentences would you put in the summary at the end? خب راند اپ ما چیه؟ اونی که میخوایم جمع بندی رو انجام بدیم. sentence 7 از اوورالی هم که نوشته همون اول مشخصه که summary. خب اینم از exercise 9. بریم رو exercise 10. Look at how the devices in these tables are used in the sentences in exercise 8. یادتون هست گفتم cohesive devices ها رو استفاده کنید. الان میخوایم رو همونا کار کنیم. bullet point. In order to make a text read well, you need to use cohesive devices. این cohesive devices ها بچه خیلی مهمن و شما کمک میکنن که اون پیوستگی بین متنیتون، انسجام متنیتون خیلی بره بالا. These are words or short phrases which help guide the reader through your writing by linking sentences and paragraphs. چیکار میکنه؟ چی هست؟ Are words or short phrases که کمک میکنه اون خواننده رو که بتونه استپ بای استپ بره جلو و نوشتار شما رو بخونه و متوجه بشه.
Good use of these devices will make what you have written easy to follow. Without them, your writing may be difficult to read with too many short sentences. Okay? یعنی بدون اینا داره میگه که رایتینگتون ممکنه که قطعه تیکه تیکه باشه. One, adding an idea. ببین داره خودش واسط مثال میزنه. میگه اگه قراره یه ایده، یه نظر، یه چیزی رو اضافه کنی تو این گفتارت، به عنوان مثال از furthermore استفاده میکنی، از also استفاده میکنی. درسته؟ similarity میخوای بگی از فریز as do. highlight میخوای بکنی یک جایی رو، یک نوشته ای رو، از in particular. contrast میخوای بدی as opposed to. in contrast هم میتونید استفاده کنید. summary, overall, to sum it up. خب بچه یه نکته که باید در مورد همین cohesive devices ها بهتون بگم، فقط overuseش نکنید. تو اکسرسایز 11 یه سری cohesive devices های دیگه به ما داده و قراره که ما اینا رو ببریم تو اون تیبل پارت 10 جاگذاری کنیم. گفتیم وقتی میخوایم adding an idea کنیم از furthermore, also استفاده میکنیم. حالا یه سری دیگه این پایین داریم، کلماتی مثل چی بچه ها؟ moreover. اوکی، یه کلمه دیگه که میتونیم استفاده کنیم moreover هستش. یه ورد دیگه in addition، این که دیگه اصلا مشخصه دیگه. in addition یعنی به علاوه، به اضافه. یا what is more، یا همون what's more. what is more، حالا چون که رایتینگ شما میگی what is more، ولی همین فریز رو، لغت رو میتونی در اسپیکینگت بگی what's more بعد ادامه بدی. similarity as do و خود کلمه همین similarity که اینجا داریم similarity. اوکی، این کلماتی هم که اینجا نوشتیم و خط بزنیم. moreover in addition. خب 3 highlighting in particular یعنی به خصوص، و اینجا کلمه particularly رو داریم. particularly دقیقا همونه دیگه. particularly این هم شد از highlighting. موقعی که میخوایم contrast رو بیان کنیم as opposed to in contrast که گفتم بهتون in contrast، از خود همین کلمه in contrast استفاده بکنید. و in comparison و in comparison. و در آخر summary overall داشتیم. to summarize میتونیم استفاده کنیم. to conclude in conclusion و to summarize. اوکی، خب in conclusion، to conclude و آخری to summarize. این هم شد از آخر. exercise 11 هم تموم شد. exercise 12 complete the sentences with words from the box. more than one answer may be possible. خب مسلما میتونیم بیشتر از یه آپشن رو هم استفاده کنیم. چرا؟ چون خب ما الان داریم میبینیم در سکشن adding an idea 5 فریز یا ورد میتونیم استفاده کنیم. پس اینجا دیگه بچه دل بخواهیه، میتونید از هر کدومش استفاده کنید، هیچ فرقی بینشون نیست. sentence 1 50 years ago there weren't any main roads in this town. یه blank داری to the developed area which can be seen today که اینجا میتونید از کلمه in comparison, in contrast استفاده بکنید. ما میگیم in contrast to the developed area which can be seen today. 2. The map illustrates how the school has developed over the last 5 years. There is now a computer lab and what's more یا and in addition and moreover همشون رو میتونید استفاده کنید. اوکی، and in addition extra classroom have been built. 3. Both maps shows how the facilities in the park have improved over the last years. To summarize, in conclusion, to conclude همشون درسته. مشخصه جمله چیه؟ جمع‌بندیه. هر دو مپ میگه چی داره نشون میده؟ show how the facilities in the park of. هر دو تا مپ داره نشون میده که تمام این
فسیلیتی ها، این ساختمون ها چجوری در طی چند سال گذشته ایمپروو شدن توی این پارکه. و اینجا میتونی شما از کلمه چی استفاده کنی؟ به عنوان مثال تو conclude، یعنی برای جمع من میخوام بگم که اینجوری. 4. The south end of the island has changed the most. In particular یا particularly، هر دوتاش درسته. In particular the residential area تا آخر. 5. The first map shows that the area has many shops and restaurants. اوکی، خب این در مورد مپ اول. حالا چیکار داره میکنه؟ میاد مقایسه میکنه دیگه. میگه in contrast the second map features a large area used for leisure. اوکی، این میگه که در مقابل مپ دوم تا آخر. خب عزیزان، اینم از این سکشن و اگزم اسکیلز که هومورک خودتونه. به پایان این قسمت از تدریس کتاب مایندست فور آیلتس 2 رسیدیم. اگر از این جلسه استفاده بردید و براتون مفید بوده، خیلی ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید. اگر تا الان کانال من رو سابسکرایب نکنید، لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فعال کنید که نوتیفیکیشن ویدیوهای جدیدم براتون بیاد و این ویدیو رو از دست ندید. لایک، کامنت و شیر هم یادتون نره. خیلی ممنون که حمایت میکنید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. See you guys. Bye.